شما مطمئنا تو دبستان نقشه ایران دیدید، شبیه یه گربه است. ارمنستان، آذربایجان، ترکمنستان، پاکستان، افغانستان، این کشورهای گوگلی خلیج فارس، کویت، عربستان، عراق، ترکیه. میدونید نظر اینا در مورد این گربه چیه؟ اگه میدونستید نمیذاشتید این مربی آبروی ما رو ببره. دهت گذشته مربی، اگه اون اسلحه دستت نباشه کی دیگه به حرفتو گوش میده؟ اینه که برات زور داره. یه دفعه فقط حرف زدی، هر کاری خاصی کردی، ما ساکت موندیم. گرفتین ساکت موندیم، پس دادی ساکت موندیم، کرکری خوندی ساکت موندیم. حالا اجازه بده ما حرف بزنیم. خانم آقایون، دوست دارید یکی دیگه از این کشورهای همسایه به ما حمله کنه؟ دوست دارید خدای نکرده جنگ بشه؟ ثبات، دهه ما دهه ثباته، امنیت. این کشور کی باید روی امنیت رو ببینه؟ کی باید روی ثبات رو ببینه؟ اون پسر تو کی باید روی آینده خودش برنامه‌ریزی کنه؟ دهه منم نیست، دهه پسرته.